Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак чанд дақиқа пеш турнири калони UFC 285 ба анҷом расид, ки дар муҳорибаи асосии турнир Ҷон Ҷонс бо Сирил Ган вохӯрд ва ҳамчунин дар ин турнир варзигари тоҷик Лоиқ Раҷабов баромад кард. Дар ин навор мо оиди натиҷаи муҳорибаҳо ва пулҳои коркардаи Лоиқ Раҷабов ва рақиби ӯ гап мезанем. Барои ҳамин дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. خبر بهترین برای پادپیشکان کانال پهلوان، هجومت به پول برای شما. اگر که در وقت دارو خریدن از شرکت شفافرما از نام کانال پهلوان گپ زنن، پس شما رو به پول هجومت میکنن. داروها برای خنک‌زدگی و قوی کردن مردانگی، برای فربه و خرابشوی، برای ریش و موی سربراری، برای درد دل، درد موشک‌ها و همچنین روغن سیاه‌دانه که پیامبر صلی الله علیه و سلم گفته بود که بغیر از مرگ با همه دیگر دردها دوا میبخشه. خودی حاضر به نمرهای در روی اکران بوده زنگ زده داروهای درکاری خود را خریداری کنین و حتما از نام کانال پهلوان گپ زنین. همین گونه شما هم داروهای درکاری خود را به دست میارین و هم کانال ما را سخت دستگیری میکنین. آغاز میکنیم از کارد اساسی. کارد اساسی تورنیر مهاجرت در وزن میانه بین دبیوتانت و علاقه ستاره نوی یوسی بونیکل و جیمی پیکت کشید و این مهاجرت علاقه در مابین یکم راند به انجام رسید. بونیکل به رقیب خود یگان امکانیت نداد و در مابین یکم راند او را با طریق اصول شکست داده رکورد خود را 4-0 کرد. باید گفت که این مهاجرت برای بونیکل دبیوت بود، اما با این نگاه نکرده او علاقه ستاره یوسی است. همچنین او برای بهترین برآمد شام صاحب $50,000 شد. دوم مهاجرت کارد اساسی مهاجرت ریتینگی در وزن سبک بین ماتئوش گامروت و جیلین تورنر شد. این مهاجرت خیلی نزدیک بود که برتری از یک جنگاور به دیگر جنگاور میگذشت و به انجام رسیدن 3 راوند داور و غلبه را به ماتئوش گامروت دادند. خاطررسان میکنیم که از اول رقیب تورنر باید که دن خوکر میشد، اما او آسیب گرفت و به جای او ماتئوش گامروت برآمد. سوم مهاجرت کارد اساسی مهاجرت ریتینگی در وزن میانه بین جنگاور به باخت قزاق شوکت رحمانوف و وتران یوسی جف نیل شد و باید گفت که آنها بهترین مهاجرت نشان دادند و این مهاجرت در سوم راند به انجام رسید. شوکت رقیب خود را در آخر سوم راند مجبور کرد که تسلیم شود و همین گونه غلبه با طریق اصول به دست آورده رکورد خود را 17-0 کرد. بعد غلبه شوکت رحمانوف با کلبی کوینگتون و غالب مهاجرت اوسمان و ادواردز ویزوف داد. مهاجرت شوکت رحمانوف و جف نیل بهترین مهاجرت شام شد و به هر دوی جنگاورها $50,000 بونوس دادند. دوم مهاجرت اساسی تورنیر مهاجرت عنوانی بین زنها چمپیونکا والنتینا شفچنکو و داوطلب الکسا گراسو شد. این مهاجرت در آخر 4م راند با فایده داوطلب به انجام رسید. او چمپیونکا را مجبور کرد که تسلیم شود و همین گونه غلبه با طریق اصول به دست آورده چمپیونکای نوی یوسی شد. والنتینا شفچنکو در وزن 57 کیلوگرم یوسی تا حال یگان مرتبه شکست خوردگی نبود. برای همین این غلبه گراسو از همه غلبه کلان این تورنیر شد و با او برای بهترین برآمد شام $50,000 بونوس دادند. مهاجرت اساسی تورنیر مهاجرت عنوانی در وزن وزنین بین چمپیون پیشینه یوسی در وزن نیم وزنین جون جونز و چمپیون موقتی وزن سیریل گان شد و این مهاجرت علاقه در مابین یکم راند با فایده جونز به انجام رسید. جونز سیریل را اول با آسانی به زمین افکند و بعد یک چند ثانیه مجبور کرد که تسلیم شود. همین گونه جون جونز غلبه با طریق سابمیشن به دست آورده چمپیون نوی یوسی در وزن وزنین شد. بعد 3 سال به اکتاگون برگشت، با وزن وزنین برآمد و یکی از داوطلبان اساسی را با آسانی شکست داد. همین گونه هم صاحب کمربند و هم صاحب $50,000 برای بهترین برآمد شام شد. بعد مهاجرت جونز با چمپیون پیشینه وزن یوسی استیپ میوچیچ ویزوف داد و او را به مهاجرت دعوت کرد. و چه خیلی که میدونید تورنیر یوسی 285 را مهاجرت لویق رجب و استبان ریبوویچ کشید که در این مهاجرت لویق رجب با قرار همه داورها غلبه به دست آورد. حاضر باشم میگذاریم با پولهای کارکرده لویق رجب و رقیب او استبان ریبوویچ. تشکیلات یوسی با جنگاوران نو از $10,000 تا $30,000 برای مهاجرت و $4,000 دیگر از طرف اسپانسرهایشان میدهند و اگر که جنگاور غلبه به دست بیاره پس همان قدر دیگر باز با او پول میدهند. همین گونه لویق رجب $64,000 کار کرد. $30,000 برای مهاجرت، $30,000 برای غلبه و $4,000 دیگر از طرف اسپانسرهای یوسی. آن رقیب او استبان ریبوویچ باشه $20,000، $16,000 برای مهاجرت و $4,000 دیگر از طرف اسپانسرها. دوستان باید گفت که جنگاورها از این پولهای خود باز نالوگی کلان میدهند
як лагери тамрини онҳо ками кам аз 10 то 50 ҳазор доллар аст. барои ҳамин ин пулҳо барои ҷангаварони нави UFC хеле кам аст. лекин оҳиста оҳиста агар ғолиб шудан гирӣ метавонӣ ки маоши худро зиёдтар кунӣ ва мо албатта ки ин чизро ба ҷангаварони худ хоҳонем. муҳорибаҳои пурраро дар телеграм канали мо паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описани видео. дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.